سالت بود افتادی تو آب، یادته؟ اون وقت هم کسی به تو شنا یاد نمیداد، خیلی کوچیک بودی. به معلومه که آب دوست داره. هدیه داری. خب من چه کار میتونم براتون بکنم؟ مجوز بگیریم برای دخترم که بتونه رکورد دریای شما رو ثبت کنه. ما اصلا رکورد شنای بانوان نداریم، اونم تو دریا. میرم تو این آب، بر نگردم ولی بر میگردم. نمیرم چرا دریا هم منو پس میزنه. تو مملکت اسلامی مگه دختر میره تو آب که تو ادعا کردی رکورد زدی؟ از تغییر میترسی، ولی من میخوام خودم رو تغییر بدم. هر کی جایی تو بود کم می آورد. شنا، ولی خب تنها کاری هم که بلدم همینه.